اینه باز گفتن نمونه که دل بخواه هر کار میشه. دیگرها در موتورسیکل ها و در موترها میبرن انتقال میتن غذا، اینا در بایسکل ها میتونن انتقال بتن. خوراک 60 افغانیگی را حتی پشت درب خانه های شما به منزلتان میتونن برسانن. این دیگر رقمش. خداحافظ. زنده باشید. مسئله خربوزه رو معلوم کنیم. تو جا خوردن نتونستیم. نان هم وقتش نیست. اگه یک نان خربوزه بخوریم. سلام. سلام خان. چطور هستی لالا؟ خوب هستی برادر؟ لاین چی خراب شده؟ لاین خراب شد. این لاین چی اسپیکر است؟ هم سر صدا میاد. من اگه شاروال شدم اول خیلی اسپیکر رو دور میکنم. اما تو نیست. گم کردن از خود فایده داره. با فایده داره. ما حساب خودمون را مگم میاره که یکی از یکی نیست که از یکی. سابق چی مردایی بود صدا میکردن نان قاق با گل سرشوی بنان قاق خودشون چیک میدادن. حال اسپیکرها را فقط چارج کو دیگه پلی کو خلاص. اونمون رقم شده مو سیستم گم کوی وقت فکر میکنم قنداری است. قنداری است مزاری است دو رقم است. این سبزش مزاری است سرخش قنداری است. قنداریش در چاقک و بس. چند قیمتایش؟ قیمت 150 رفت. 150 اول. یک سیرش؟ یک سیره. و این مزاریش چند؟ بردوش یک جنس. هر دوش یک قیمت. مزه کدامش خوب شد؟ مزه سبز خوب شد. سبز خوب شد؟ اما قنداری میگن خوب شد. گوبچه خب بهترین خربوزه است. تشکر. خدا. سلامت باشی. یام ترازی البته. محمود که گفتم که در شهر نو نانوایی یک ذره نانای خوبش پخته میکنن. این دیگه نانوایی کلچایشون بیشتر. سلام بیشی در جایت که من گپ بزنم امروز. نام چیه؟ حامد. حالا چی کار میکنی خودت؟ پرچالدار است. پرچالدار هستی، خزانه دار. این پیسا رو خودت جمع میکنی؟ بسیار خوب. مکتب خو میخوانی؟ بیشک. در مکتب کدام ترانه یاد گرفتی؟ نه. چی چیزا داره نمیال اینجا؟ نان خشک است؟ نان خشک است، کلچه است، روت است. این پراته است. و این دیگهشون نان روغنی است؟ نه روت است و دیگهش جا است. روتا چندی است؟ 20 روپه. در روت چی چیزا انداختین؟ در روز روت مندازیم، کلچه مندازیم، دیگه مندازیم، شیر مندازیم، تخم مندازیم، هر چیز مندازیم. وای اینی کلچه‌های خود چند است؟ 10 روپه. خوراک غریب است دیگه. بله. بخیر مکتب خلاص کنی میخوای چیکارا شوی؟ دکتر. بیشک است. رفتیم خداحافظ. خانه‌های شهر نو یک زمان به این شکل بود. همین تصویر داشته باش. دیوارای پخچک
دروازه های گراج و یک دروازه دیگه هم در پهلوش می بود و خانه ها مانند باغ یا باغچه پر از گل و درخت می بود. اما باز هم اینجا رو می بینیم، جالب است بر من. درخت های ناجو که زیبایی خاص به خانه ها می بخشید. شما وقت داخل از این خانه برین میتونین در هر بغلش یک چیز اوار کنین بشینین، یا چوکی و هر چیزی که وجود داشته، یا سر صفحه. بیشتر مردم های کابل در کل مردم افغانستان رواج دارن که از طرف شام در فصل بهار و تابستان در سر صفحه میبراین و اموجا جای خواب هم بر خود میندازن، شب میخوابن و غذای شب هم اموجا نوشجان میکنن. خصوصا در افطاریا در بیرون هم برآمدن افطار میکنن. مرا میبره به یاد 80 سال پیش که ما زندگی میکردیم. شما باشین ما کم دگام پیش بریم پس میاییم. یک زمان نمیفهم براتون قصه کردیم، یعنی شاید این برج برق باشه. همین ساختمان های برج برق کاملا فرق میکنه. ببین که خاطره یادم نره مقصد. برج برق نیست، این کدام چیز دیگه است. خیلی باشه من یک تکیه میکنم باز قصه مزه میده. جنگ های خانه به خانه که بود، من نمیخوایم از این جنگ یادآوریام بکنم. خب بازم مامای کلانم تا امروز مرده و زندهش گم است. دمی جنگای تنظیمی و رقمی تا امروزه روز مرده و زندهش گم است. و باز دو زمان کاربار ملاها زیاد جور بود. یک تعداد ملاهایی که فال می دیدن. خب مرا بردن گفتن بچگک های خورد باید باشه، ما نشان میتیم بر از او که این نفره که گم شده کجا است. خب مرا بردن گفتن بیا خودت خورد هستی. یک قسمت قلعه موسی بود، اونجا بردن گفتن در آینه برات نشان میتیم. در آینه وقت آینه رو طرف بگیریم چوف و کف کنیم، باز در آینه اونمو کسی که گم شده او را دیده میتونی خودت ببینی که در کجا هست، باز بر خانواده‌ات قصه کو. خب ما خود خورد بودیم اون زمان، قدر گپا رو شاید نمیفهمیدیم. ما ایران میمونم که بزرگا چطور باور میکردن به گپ از اینا. خب بالاخره رفتیم، اون نفر دید، آل یادم میاد که من یک کمک ذکی و هوشیارتر بودم، تو یک رقم لولوگک نبودیم شاید. دید که والا آل ما این فکر میکنم، اون زمان این فکر نداشتیم. گفتن والا امروز روز ما چند شنبه است، امروز آزرات صورت نمیگیره. من فکر میکنم آزرات هدف شمی بود که جندای ما امروز نمیایه. خیلی جالب است کال یادم میاد. گفتن امروز نمیشه، بعد یک روز دیگه روزا مو آدم وعده خلافی کرد که این بچگک نمیشه یا کدام رقمه، این رقم فهمید. باز پیش یک ملای دیگه مرا بردن. اون ملا به نام به پشتو ملا پیرای میگن، یعنی ملای جندا یا ملای جندی فارسیش قسم میشه اگر اشتباه نکنم. این چیزای دیگه که خودم داخل هستم یا داخل هستم در این موضوع. او را هم ملای بیچاره را میگن کشتن چند سال پیشتر. خو رفتیم به چه قدر مشکل، چه قدر پیاده روی و در کدام بخش بود، در یک اطراف خانهش رفتیم. بالاخره گفت که اینه بچه یک آوردیم. گرفت نیچه قلمه کشید. اینمی رنگ نیچه قلمه در اینی ناخون ما کلش ریختاند. این کاملا رنگ دند شد. گفت اینال طرف از او بیبی. گفت دوجا بیبی که چی رو میبینی؟ با وقت طرف از دیدم
گفت من سایه کلیم میبینم. خیلی جالب است. همون کسایی که در اون زمان بود امرای من میگه سایه کلیت میبینی یا نه. گفتم سایه روی من یا کلیم میبینم. بس هرچی میگه نه در اونجا ببین فراش میایه. و بداری فراش از چی است؟ خب میگم میایم بر ما خیلی جالب بود تو زمان که من چی رو بخواد دیدم در اینجا. این تلویزیون است، این اینترنت هم در اون زمان نبوده. من چی رو باید ببینم؟ خب هر چی طرف از این انگشت ما دیده میرم در بین دو رنگ، به خاطر که او خو یک روشنی داره میتونی سایت دوباره رفلکت یا انعکاس میته مو چهره که در اونجا مجسم میشه. حال دیده میرم خب آخر ندیدم. آخر که بسیار شلق گرفت. او بچه تو نمیبینی اون موجه است. خب آخر مجبور شدم سرما زیاد قار شدن. گفتم ما میبینم اونجا یک کسی را بدرو گو فراش او پوشیکو. گفتم فراش او پوشیکو. باز گفت فراش پاچا صاحب بگو کیره بگو که بیا. باز همی گپم زدم برش. آخر که در آخر زیاد کارم آمد. گفتم من مقصد هیچ چیز رو ندیدم، به خاطر شما میگم که نی آمد اونو آمد دیگه. این قدرش یادم مانده. چقدر این گپ جالب است، به خدا چقدر این گپ جالب است. حالا من این فکر میکنم میگم ای کاش هم مسئله فال دیدن ها راست باشه که من از اون فال بینا یک شب پیدا کنم همین تمام زندگی ما برش بتم ببینیم از تو یک فال بیبی که بالاخره تا زمانی که ما زنده هستیم ایجا جور میشه یا نه، مثل از قدیما میشه یا نه که کس به کس کار نداشته باشه، آرامی شوه، شبگردی باشه، دروازهای خانه اگر باز شوه کس با کس کار نداشته باشه، زن دختر تیرش بیر شوه به خاطر حل مشکل خود کس چیز نگویش، آدم کشی برادر کشی نباشه، دزدی نباشه، قماندان سالاری نباشه، جنگ سالاری نباشه، زورگویی نباشه، اولاد کس اختطاف نشه، دختر کس در امنیت بسر ببره. اینی گپا رو من از امی فالبین پیدا کنم اگر باشه. لطفاً اگر شما سراغ دارین در هر قسمت دنیا همونطور یک فالبین وجود داره بگوین که من بیایم از امو آدم بپرسم که بالاخره اگر همونطور یک شرایط آمدنی از خوب، اگر آمدنی نیست که ما می سرنوشت خود بالاخره بفهمیم. فکر میکنم زیاد گپ زدیم. من که گرم بیایم بازید نمیفهمم و ترای اتومات وارد دیگه. بیاین پیش بریم. تا همینجا فکر میکنم که بس از بیادر. شما بیننده گزارش ما از چهارراه انصاری الا نزدیکای برج برق و یا کلوله پشته بودین. اما این گزارش اگر طرف توجهتون قرار گرفت بنویسین، ما میخوایم ادامه بدیم، پیشتر هم بریم. اگر خوشتان آمد شما رو هم تیرتان بیارین، ما رو هم یک روز کاری خود چپه کردیم، ما رو هم تیر خود میاریم. ارجمندان گرامی خیلی تشکر از شما. منتظر کامنت ها، نظریات نیک شما خواهران و برادران مسافر و نامسافر هستیم. وقتتان خوش. خداحافظ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.